سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. ناصر شجاعی هستم، مدرس زبان انگلیسی. زبان آموزان بهم میگن کلاین و تقریبا چیزی حدود 10 ساله که به صورت مداوم دارم زبان انگلیسی رو تدریس میکنم و درگیرشم و میخوام یه دوره رو با هم داشته باشیم، یه دوره خیلی شست و رفته با عنوان گرامر انگلیسی به زبون آدمیزاد و میخوایم به ساده ترین شکل ها و به راحت ترین روش ها سعی کنیم یه بار برای همیشه مسئله گرامر رو حل کنیم. خب بیایم بدون معطلی بریم سراغ درسمون، ببینیم قراره به چی بپردازیم و چه استفاده هایی میتونیم ازشون داشته باشیم. من معتقدم یکی از ساده ترین، ابتدایی ترین و باحال ترین راه هایی که میتونیم شروع کنیم ساختار گرامر انگلیسی رو یاد گرفتن زمان ها توی انگلیسی. البته نه همه زمان ها پشت سر هم، یکی از پرکاربردترین و مهمترین هاش که زمان حال ساده هستش. خب ممکن براتون سوال پیش بیاد که اصلا ما چرا باید زمانها رو یاد بگیریم؟ ببینید خیلی ساده، تمام صحبت هایی که ما توی فارسی، عربی، فرانسوی، انگلیسی، هر زبانی انجام میدیم در چارچوب یکی از زمانهای گرامری اون زبان هست. پس در واقع از همین الان هیچ وقت خودتون رو از زمانها فراری ندونید. اتفاقا چیزای باحالی هستن. در واقع چون ما زبان انگلیسی رو به عنوان زبان دوممون داریم یاد میگیریم، خب نمیتونیم بگیم که اوکی هر چی دلم خواست رو یاد میگیرم، هر چی دلم خود نخواست رو یاد نمیگیرم. یا در واقع باید یه جای کوتاه اومد دیگه، اصولش رو باید رعایت کنیم. ما به عنوان مثلا زبان فارسی رو وقتی زبان مادری یاد میگیریم، خب هیچ وقت هیچ کس ما رو ننشوند بهمون توضیح بده فلان زمان چیه، فلان گرامر چیه، خودمون یاد گرفتیم. ولی چون داریم انگلیسی رو خودمون تحصیلی یادش میگیریم، مجبوریم یک اصول رو رعایت کنیم. یکی از این مهمترین اصول ها برای یاد گرفتن گرامر انگلیسی زمان هاشه و ما امروز میایم جلسه اولمون رو اختصاص میدیم به زمان حال ساده. توی پرانتز توی انگلیسی بهش میگیم simple present simple هم بعضی جاها می‌نویسن، حالا ترتیبش فرقی نمیکنه. خوبه که بیایم از همین بسم الله یه نکته خیلی ساده رو یاد بگیریم که با استفاده از این نکته طلایی خیلی جاها کارمون راه میفته و طبیعتاً راحت تر میتونیم جمله سازی کنیم و شروع به مکالمه و اینها داشته باشیم. خب این نکته طلایی چیه؟ من وقتی میخوام یه جمله مثبت بسازم نیاز به یک فاعل دارم و نیاز به یک فعل. پس من اینجا به انگلیسی می نویسم subject plus verb. تهش هم یه 3 نقطه میذارم. این 3 نقطه یعنی این که اوکی هر چیز دیگه ای میتونه تهش باشه ولی شما اجالتا این دوتا رو اول جملتون داشته باشید. خب حالا اصلا مهم نیستش که شما تو چه سطحی هستید. ممکنه طبیعتا اینها خیلی براتون ساده باشه، ممکنه نه اینا رو ندونید، هیچ ایرادی نداره. من به صورت کلی یک توضیح میدم. به چی میگیم subject و به چی میگیم verb؟ خب کلمه subject معانی متفاوتی داره، اما توی دنیای گرامر ما بهش میگیم فاعل. اوکی؟ خب حالا اگر اون سوال براتون پیش اومد که فاعل چیه، بازم ایرادی نداره. ما به کسی یا به چیزی که یک کاری رو انجام میده یا در واقع به کننده هر کاری میگیم فاعل. اگر میدونیدش که خب عالی. verb چیه؟ فعل. ما به verb خیلی راحت میگیم فعل. پس من اینجا به فارسی هم می نویسم فاعل به اضافه فعل. ما این چارچوب رو میخوایم عوض شد. خب ایراد نداره. من الان منطقی شد. ما به این چارچوب نیاز داریم که بتونیم اولین جمله همون رو بسازیم. فاعل فعل subject plus verb. خب خوبه که از همین الان شروع کنیم یه سری المان های گرامری رو خیلی راحت یاد بگیریم. ما یه مبحثی داریم تو انگلیسی به اسم subject pronouns. این کلمه pronoun میشه ضمیر. وقتی که کلمه ضمیر همراه با سابجکت بیاد میشه ضمیرهای فاعلی. خب دوباره اگه براتون سوال پیش اومده که ضمیر چیه، خیلی ساده، هر چیزی، هر کلمه‌ای که
به جای یک اسم بیاد و از تکرارش جلوگیری کنه ما بهش میگیم ضمیر، توی انگلیسی بهش میگیم پروناون. حالا مثلا فرض کنید توی فارسی من میگم علی پسر خوبی است، سارا دختر خوبی است. اوکی؟ حالا دفعه دوم که میخوام هنوز در مورد علی و سارا یه توضیحی بدم دیگه نمیام احتمالاً اسمشون رو تکرار کنم، به جاشون ضمیر میذارم. مثلا میگم او پسر خوبیه یا میگم آنها پسر دخترای خوبی هستند. همین کلمات او و آنها که تکرار اسم رو جلوگیری کردن تو فارسی میشن ضمیر. توی انگلیسی هم طبیعتاً ما این 7 ضمیر رو خیلی خوب میشناسیم. I, you, he, she, it, we و they. به این 7 میگیم ضمایر فاعلی یا subject pronouns. خب آیا فاعل های ما قرار حتما ضمیر فاعلی باشن؟ نه الزاماً، ولی تعداد جمله هایی که با یک ضمیر فاعلی ساخته میشن زیاده. پس ما یا subject pronouns داریم مثل این 7 یا مثلا حالا اینجا می نویسم names، یا اسم یه آدم رو داریم به عنوان یک فاعل، همین علی، سارا، جیمز، جک. هر اسم مشخص آدمی که یک کار رو انجام داده باشه هم میتونه فاعل باشه. پس ما یا اسم خودشون رو داریم یا یک ضمیری که اومده به جای اون اسم ها نشسته. پس تا اینجا تا حد زیادی تکلیف فاعلمون رو معلوم کردیم. حالا بریم در مورد فعل صحبت کنیم. گفتیم که فعل به کلمه‌ای گفته میشه که بیانگر انجام یک کاره، یک اتفاقی رو داره بیان میکنه. خب حالا از بد حادثه این ساختار حال ساده اونقدرها هم در واقع بر اساس اسمش ساده نیست و یه خورده پیچیدگی خاص خودشو داره، اما خب طبیعتاً اصلا جای نگرانی نیست و ما اگر این تکنیکاش رو خوب بلد باشیم مسئله نه تنها سخت نخواهد بود بلکه خیلی هم ساده خواهد بود. فعل ها توی این ساختاری که ما میخوایم کار کنیم میتونن 2 دسته باشن. یعنی ما اینجا می نویسیم در زمان حال ساده با 2 نوع فعل روبرو خواهیم شد. 1 افعال to be، 2 افعال اصلی. خب این افعال to be و افعال اصلی چی هن؟ خیلی ساده الان در موردشون صحبت میکنیم. من اینجا می نویسم to be verbs یعنی افعال to be. 3 تا فعل داریم: am، is و are. قطعا این 3 تا فعل رو زیاد شنیدید. این 3 تا فعل معروفن به افعال to be یا be. be توی انگلیسی یعنی بودن. حالا مثلا جمله معروف شکسپیر، بودن یا نبودن مسئله این است. to be or not to be. پس بودن یا نبودن رو با to be میگیم چون فعل be یعنی بودن. حالا ما توی توی جمله هامون این 3 تا رو چجوری ترجمه میکنیم؟ نمیایم خود کلمه بودن رو ترجمه کنیم، معمولا از کلمه هستن استفاده میکنیم. من هستم، تو هستی، او هست، آنها هستند، ما هستیم. پس این 3 تا فعل مصدر هستن رو صرف میکنن. خب خیلی هم راحت که ما میدونیم که این 3 تا رو هر جا دلمون خواست نمیتونیم بذاریم، یه اصولی داره، یه قانونی داره. کلمه فاعل I همیشه با am میاد، you همیشه با are میاد، he همیشه با is میاد، she با is میاد، it با is میاد، we با are میاد و they هم با are میاد. من فرض میکنم که شما در واقع که دارید این ویدیو رو تماشا میکنید ساختاری که با ساختار آشناییتون با انگلیسی در حد 0 هستش و هیچ آشنایی ندارید. ممکن قطعا اینا رو میدونیدشون، ولی خب به خاطر این فرض من سعی میکنم از ساده ترین، از ابتدایی ترین نکات رد نشم. خب پس ما الان اومدیم این مبحثمون رو کامل تر کردیم، فاعلمون رو گفتیم، فعلمون هم گفتیم و ما میدونیم که این 3 تا فعل با این ضمایر فاعلی اینجوری میان. یعنی ما هیچ وقت حق نداریم که بگیم you am، بگیم دلم میخواد، همچین چیزی تو انگلیسی نیست. دلم بخواد you نیست به قول معروف. باید اصول رو رعایت کنیم. He is، she is،
it is, we are, they are و I am. خب ما این ساختار رو که بدونیم عملا داریم یه جوری جمله سازی میکنیم دیگه. من هستم، تو هستی یا شماها هستید، او آقا هست، او خانم هست، او شی یا او وسیله هست، ما هستیم، آنها هستند. پس قدم اول افعال to be رو شناختیم و گذاشتیمشون توی یک جمله در کنار یک فاعل. خب حالا ببینید همیشه جمله قرار نیستش که مثبت باشن. ما جمله منفی و سوالی هم داریم. خیلی راحت اینجا می نویسیم برای تبدیل یک جمله با فعل to be از حالت مثبت به حالت منفی لازم است بعد از فعل از کلمه not استفاده کنیم. به همین سادگی شما کافیه کلمه not رو بذارید بعد از فعل to be تون. مثلا میشه حل. جمله شما از حالت مثبت تبدیل به منفی میشه. قبلا میگفتم من هستم، الان میگم من نیستم. شما هستید یا تو هستی، میگم حالا شما نیستی. You are not. He is not. اون آقا نیست. She is not. اون خانم نیست. حالا اینکه چی نیست رو حالا در ادامه میگیم، ولی فعلا فقط بحث هست و نیست رو داریم میگیم. It is not. We are not. ما نیستیم. They are not. آنها نیستند. پس مسئله به همین سادگی. این جمله ها مثبت بودن، این جمله ها منفی. و ما بعضی وقتا مجبوریم سوال بپرسیم. برای تبدیل جمله با فعل to be از حالت مثبت به حالت سوالی لازم است محل قرارگیری فاعل و فعل را جابجا نماییم. یعنی چی؟ یعنی شما میخواید یه جمله بسازید که مثبت نباشه و سوالی باشه، کافیه جای این فاعل و فعل رو عوض کنید. یعنی به جای I am بگین am I، به جای you are بگید are you، به جای he is بگین is he، is she، is it، are we و are they. این جابجایی که صورت بگیره جمله ما تبدیل به یک چارچوب سوالی میشه و طبیعتاً با لحنمون هم که سوالی میپرسیم قضیه رو کامل میکنیم. پس بریم اینجا بنویسیم. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? Are we? و are they. خب قضیه خیلی کامل تر شد و خیلی ساده شد. فعلا ما گفتیم با دو نوع فعل روبرو میشیم که فعلا داریم افعال to be رو کار میکنیم. توی ساختار to be فرمت مثبتش رو گفتیم، فرمت منفیش رو گفتیم و فرمت سوالیش رو هم گفتیم که منفی ها not میگرفتن، سوالی ها جای فعل و فاعلشون عوض میشه. همین سه تا مبحث دنیای اطلاعات داخلشه و کلی جمله میتونید بسازید و خیلی دستتون رو باز میکنه که یک حرکت ابتدایی برای یاد گرفتن گرامر رو بزنید. خب کارمون داره که کم کم راه میفته. ما الان ساختارهای مثبت، منفی و سوالی رو میشناسیم، میخوایم باهاشون شروع کنیم به جمله سازی کردن و خوبه که اسمهای این حالتها رو هم به صورت انگلیسی یاد بگیرید. ببینید خیلی از من سر کلاس ها میپرسن آیا ما مجبوریم که این اسمها رو بلد باشیم؟ من میگم نه، هیچ کس شما رو مجبور نکرده، ولی طبیعتا هرچی کلمه بیشتر تو انگلیسی بلد باشید، هرچی لغت بیشتر بلد باشید، طبیعتا کار شما تو انگلیسی راحت تره و هیچ وقت خودتون رو در واقع نگید
من اینا رو نمیخوام. اتفاقا توی انگلیسی خیلی زیاده خواه باشید، هرچی دم دسته یاد بگیرید، هرچی بهتون میگن رو یاد بگیرید. پس بنابراین خوبه که اسمای این حالت ها رو هم به صورت انگلیسی یاد بگیریم. خب اینو جدا کنیم که اینجا جمله سازی کنیم. خب من اینجا بنویسم affirmative sentences. کلمه affirmative میشه مثبت، sentence هم که میشه جمله، پس با هم ترجمه میشه جملات مثبت، جمله های مثبت. پس ما از این به بعد به حالت این مثبتمون میگیم affirmative. خب ما گفتیم که نیاز به یک فاعل داریم و نیاز به یک فعل که فعلش هم گفتیم فعلا در حال حاضر از نوع to be. خب مثلا یه چند تا جمله خیلی ساده، بیایم با شغل های کم کار کنیم. مثلا I am a teacher. من یک معلمم. توی انگلیسی هر وقت میخواین خودتون یا یک نفر دیگر رو شغلش رو بیان کنید، شما نیاز به اون a دارید. نمیتونین بگین I am teacher. این جمله غلطه. I am a teacher. این درسته. خب ببینید الان این a teacher شد همون 3 نقطه‌ای که گفتیم این بالا میذاریم. یعنی فاعل رو گفتم I، وربم هم گفتم من هستم am. حالا 3 نقطه این که چی هستم، چی کار میکنم و چه اتفاقاتی رخ میده تو این 3 نقطه هاست. A teacher. He is a، یا بزنم به همین ترتیب بگیم مثلا you are a. حالا من همجور چند تا شغل شانسی تو ذهنم میاد. مثلا vet میشه دامپزشک. You are a vet. شما یک دامپزشک هستید. He is a مثلا doctor. اون آقای دکتره. He is a doctor. She is a مثلا یه شغل بگیم مثلا florist. She is a florist. florist میشه گل فروش. اون یک گل فروشه. It. خب it گفتیم میشه ضمیری که در مورد یک حیوان یا یک شی باشه. طبیعتا اشیا که شغل خاصی ندارن. بعضی از حیوان ها میتونن شاغل باشن، مثلا معمولا سگ ها، سگ نگهبانن یا سگ نجاتن یا حالا هر شغل دیگه، یا سگای راهنما هستن. مثلا it is a rescue dog. کلمه rescue میشه نجات. سگ های امداد و نجات رو میگن rescue dog. It is a rescue dog. خب تا اینجا هر ضمیری که ساختیم، هر فاعلی که گفتیم، در واقع I, you, he, she, it، اینا همه مفرد بودن، با یک نفر طرف بودیم، من، تو، او آقا، او خانم، او شی. حالا دقت کنید این ضمیر you علاوه بر این که میتونه مفرد باشه، یعنی به یک نفر، به تو اشاره بشه، میتونه جمع باشه، میتونه باشه شماها. پس بیایم 2 بار بنویسیمش، یه بار حالت مفردش رو بگیم، یه بار حالت جمعش رو بگیم. مثلا you are مثلا mechanics. وقتی که اون حالت جمع که پیش میاد دیگه اون A که ازش صحبت کردیم میره کنار و به جاش معمولا یه S جمع میاد. You are mechanics. شماها مکانیک هستید. We are مثلا drivers. ماها راننده هستیم. پس ببینید وقتی ضمیر ما یا فاعل ما جمع باشه دیگه A نمیگیره، به جاش S جمع میگیره. و آنها مثلا آنها چه کارن؟ مثلا politicians. کلمه politicians میشه سیاستمدار. politician میشه سیاستمدار، اسم میگیره میشه سیاستمدارها. اونا سیاستمدارن، اونا دیپلماتن، حالا هر کسی. They are politicians. پس عملا دارید میبینید که جمله سازی داره شکل میگیره. یه فاعل داشتیم، یه فعل داشتیم و 3 نقطمون رو الان اینجا داریم اختصاص میدیم به یه سری شغل. حالا یا این اسمای این کلمه های شغلا رو از قبل میدونستید
یا جدیدن براتون که خب میتونید یادشون بگیرید، املاشون، تلفظشون و طبیعتا ترجمهشون. بریم حالا جمله منفی بسازیم. خب ما یه درد سر داریم، تا بذاریم. خب به حالت منفی میگیم negative sentences، جملات منفی. بیایم جداشون. خب قبلش گفتیم که چجوری جمله منفی میسازیم. همون فاعل و فعل رو داریم، فقط یه not اومده بعد از فعل. همین جمله بالا رو میتونیم منفی کنیم خیلی راحت. I am not a teacher. من یه معلم نیستم. You are not a vet. تو یک دامپزشک نیستی. He is not a doctor. اون یک دکتر نیست. She is not a florist. او خانم یک گل فروش نیست. It is not a rescue dog. اون یک سگ نجات نیست. You are not mechanics. شما مکانیک نیستید. We are not drivers. ما راننده نیستیم. و در نهایت they are not politicians. اونها سیاستمدار نیستن. خیلی راحت جمله ها رو از حالت مثبت تبدیلشون کردیم به منفی که طبیعتا شما میتونید کلی جمله بسازید با این ساختارها. و سوالی که خیلی ساده بود، کافی بود جای این دوتا رو عوض کنیم، جای فعل و فاعل رو. یعنی به جای اینکه چارچوب فاعل و فعل رو داشته باشیم، این بار توی سوالی میشه فعل فاعل. بس من میخوام از خودم سوال بپرسم، میشه این کاری کرد. اما یه تیچر، آیا مثلا معلمم؟ طبیعتا یه نفر دیگه میتونیم سوال بپرسیم. Are you a vet؟ آیا توی دامپزشکی؟ Is he a doctor؟ آیا اون یک دکتره؟ Is she a florist؟ آیا اون یک گل فروشه؟ Is it a rescue dog؟ آیا اون یک سگ نجاته؟ Are you mechanics؟ شما مکانیکید؟ Are we drivers؟ آیا ما راننده ایم؟ و are they politicians؟ آیا اونا سیاست مدارن؟ یادمون رفت اسم فرمت سوال رو بنویسیم. question sentences یا interrogative sentences. دوتا آر داره. خب ببینید حالت سوالی رو معمولا با این دوتا کلمه میگیم، یا همون فرمت question sentences جملات سوالی، یا interrogative sentences. هر دوتاشون میشن فرمت سوالی یا جملات سوالی. خب دیدیم که چقدر ساده بود. در واقع ما یه چارچوب یاد گرفتیم، فاعل، فعل، و باهاش جمله مثبت ساختیم. به همون فاعل فعلمون یه not اضافه کردیم، شد جمله منفی، و جاهاشون رو عوض کردیم، شد فعل فاعل، شد جملات سوالی. و فعل فقط و فقط با افعال to be سر کار داشتیم. پس تا اینجا یک در واقع جهش بزرگی توی ساختار گرامری داشتید اگه این نکات رو بلد نبودید. اگه بلد بودین که یک مرور خوبی براتون شده و یکی از در واقع بیس ها، یکی از اساس و پایه های گرامر رو تا اینجا یاد گرفتید. خوبه که توی این ساختار شما هم شروع کنید جمله سازی کردن طبق همین اصولی که گفتیم و در واقع برای خودتون تمرین بیشتری درست کنید که هرچی بیشتر با انگلیسی درگیر باشید، هرچی بیشتر براش وقت بذارید و طبیعتا هرچی بیشتر جمله سازی کنید، این گرامرها چه ساده چه سخت خیلی راحت براتون مرور میشن، خیلی راحت براتون جا میفته و مسئله براتون حل میشه.